دشت‌های بزرگ آسیا دیگه هیچ وقت گرگ خاکستری مثل تیمور لنگ به خودش ندیده. تیمور توی خانواده معمولی به دنیا اومد. امپراتوری بزرگی تشکیل داد که از چین تا سواحل مدیترانه و از هند تا مسکو ادامه داشت. تیمور خودش رو فرمانروای تعیین کننده سرنوشت ستاره‌ها میدونست. میگن اگه اسم یکی از 10,000 سربازش رو میشنید همیشه به خاطر میسپرد. با هر دو دست شمشیر میزد و با هر دو دست هم مینوشت. تیمور رو جزو سنوبوق برتر نظامی کل دوران‌ها میدونن. بعضیا بهش احترام میذارن و بعضیا هم با نفرت از اون یاد میکنن. ولی کارهایی که تیمور انجام داده کار یه انسان معمولی نیست، بلکه نشون از توانایی فوق‌العاده تیمور داره که از هیچ به همه چیز رسیده. قبل از تماشای این ویدیو حتما عضو کانال بشین و دکمه زنگوله رو بزنید و با لایک کردن این ویدیو از ما حمایت کنید. بریم ببینیم تیمور کی بوده و چه کرده. سلام، به کانال پیرامون جهان خوش اومدید. تیمور لنگ طی ماجراجویی 35 سالش 17 میلیون نفر رو قتل عام کرد. کل عمر و زندگی تیمور پر از ماجرا بود. تیمور سال 1336 توی روستای متعلق به قبیله بلراس‌ها به دنیا اومد. اون پسر تراقای و سکینه خاتون بود. وقتی جغتای خان حکم مرگ تیمور رو داد و همراه همسرش آلجای ترکان و دوست صمیمیش امیر حسین فرار کرد و توی بیابون‌ها به راهزنی و دزدی مشغول شد و حتی به عنوان مزدور هم کار میکرد و مدتی هم اسیر بود و به مدت 2 ماه در انباری پر از حشرات زندانی بودند. بعد از این اتفاقات تیمور از ناحیه دست و پا آسیب دید و به تیمور لنگ معروف شد. تیمور بعد از خوب شدن زخماش به همراه حسین دوباره به ماورالنهر برگشت و برای کسب شهرت و اشغال ماورالنهر با استفاده از تاکتیک‌های هوشمندانه‌ای که خودش طراحی کرده بود توی میدون جنگ بر رقبای خودش پیروز شد. توی یکی از نبردهاش به سربازهاش دستور داد که توی تپه‌های اطراف دشمن هزاران توده آتش بپا کنن و دشمن هم فکر کرد که از هر 4 طرف محاصره شده. و یا توی یک نبرد دیگه سربازای تیمور موقع دنبال کردن سربازای دشمن به فرمان تیمور به سپرهای خودشون شاخه‌هایی پر از برگ درختان رو بستن تا حین حرکت گرد و خاک زیادی درست کنه که دشمن فکر کنه یک ارتش داره به سمتش میاد. سربازان تیمور با این روش چندین شهر مهم رو تونستن محاصره کنن، ولی با این حال تیمور نمیتونست خودش رو به عنوان خان خطاب کنه، چون طبق قوانین چنگیز خان فقط نوادگان چنگیز میتونستن عنوان خان رو داشته باشن و به خاطر رسم و رسومات تیمور خودش رو امیر خوند و همیشه یکی از نوادگان چنگیز خان از جمله کوکلا خان در کنار تیمور بود. و بعد از این فتوحات باور نکردنی تیمور شروع شد. دلیل پیروزی های تیمور این بود که اون علاوه بر این که رهبری خوبی بود، همچنین توی کارهای خودش خیلی از حیله، فریب و سیاست استفاده میکرد. تیمور تشکیلات جاسوسی پیشرفته‌ای رو برای خودش به وجود آورده بود. قبل از سفر به هر جا اول اطلاعات کاملی رو درباره اون مکان به دست می آورد و هم درباره اختلافات و درگیری‌های داخلی اون کشور اطلاعات کسب می‌کرد. البته یکی از مهمترین تکنیک‌های تیمور ایجاد رعب و وحشت بود. خیلی از شهرها بدون هیچ مقاومتی در برابر تیمور تسلیم می‌شدند. شاید بپرسین چه جوری این اتفاق می‌افتاد؟ مثلا تیمور توی سفرش به هندوستان توی یک روز سر 100,000 نفر از مردم عادی رو از بدنشون جدا کرد. وقتی تیمور دهلی پایتخت هند رو اشغال کرد، ارتش هند 125 فیل داشت. تیمور برای مقابله با فیل‌ها راه حل وحشتناکی رو به کار برد. اون 100 تا شتر رو به همدیگه بست و این شترها رو آتش زد و بعد هم روی فیل‌ها انداخت. فیل‌ها که خیلی ترسیده بودن عقب نشینی کردند و سربازای هندی زیر دست و پای این فیل‌ها له شدند. تیمور سر کسایی که تسلیم نشدند و در مقابل سربازاش می‌جنگیدن رو هم برید و از این سرها برجی ساخت. توی سفرهاش به هند مبلغ دین مسیحیت رو از هند فراری داد و اجازه نداد که این دین رو توی هندوستان گسترش بدن. تیمور لنگ علاقه خاصی به سر بریده داشت. وقتی مردم در برابر سپاه تیمور مقاومت می‌کردند، تیمور میزهایی میچید و از سربازاش می‌خواست که هر کدوم 2 تا سر ببرند و بیارن پای میز و به اسم خودشون ثبت کنن. بعضی از سربازها که نمی‌خواستن سر همنوع خودشون رو ببرن، به سربازهای دیگه پول میدادن و ازشون کله می‌خریدن تا به اسم خودشون ثبت کنن و بعد هم در قسمت‌های قابل رؤیت شهر از این سرها برج می‌ساختن. ولی با وجود همه این کارها، تیمور فقط یک فرد بربر و وحشی خالص نبود، بلکه شخصی بود که علاقه زیادی به سازندگی و آبادانی داشت.
همه کشتارهایی که تیمور انجام میداد مطابق با قوانین وضع شده توسط چنگیزخان بود. هدف تیمور به وجود آوردن یک امپراتوری نبود، بلکه او می‌خواست به همه جهان سلطه پیدا کنه و اون جزء معدود افرادی بود که قابلیت و توانایی تسلط پیدا کردن بر جهان رو داشت. ادگارد آلن پو توی یکی از شعرهاش تیمور رو به عنوان خدایی توصیف می‌کنه که به واسطه انسان بودنش حیف و میل شده. تیمور خودش رو صاحب قرار، یعنی کسی که تقدیر ستاره‌ها رو تعیین می‌کنه میدونست و میگفت از اونجایی که خدایی توی آسمان وجود داره، پس باید حاکمی هم روی زمین وجود داشته باشه و معتقد بود زمین برای برآورده کردن نیازهای یک فرد خیلی کوچیکه. تیمور علاوه بر مهارت جنگیدن، توانایی خاصی توی ایجاد نزاع و کشمکش بین شاهزادگان ترک، شاهان سابق و کشورهای همسایه و دشمن را داشت. بعضی از شاهزاده‌ها با کمال میل تحت حمایت تیمور در اومدن و بعضی از شاهزاده‌ها هم توی این راه جون خودشون رو از دست دادن. طبق نوشته‌های تیمور، سپاه عثمانی حدود 70,000 نفر بودند، ولی مورخان معتقدند که تعداد سربازان سپاه عثمانی چیزی حدود 40 تا 50,000 نفر بودند. تمام سپاه تیمور سوار نظام بود و از اقوام تاتار سیاه، ترک‌های قپچاق، تیراندازهای مغول و سوارکاران ترکمن تشکیل شده بود و 15 فیل جنگی هم توی سپاه داشتند که از هندوستان آورده بودند. این دو سپاه بزرگ دنیای ترک و دو اسم مطرح در مقابل همدیگه قرار گرفتند. سپاه عثمانی از تعقیب تیمور در آنتولی خسته و کم توان شدند و بعد از مدت کوتاهی هم در مقابل تیمور شکست خوردند. در طول جنگ خیلی از سربازان سپاه عثمانی به سپاه تیمور پیوستند. فقط رومی‌ها و سربازان ینیچری تا آخرین نفس در کنار بایزید جنگیدند و در نهایت سلطان بایزید در 16 کیلومتری میدان جنگ اسیر تیمور شد. تیمور با اون مثل یک فرمانروا رفتار کرد، نه مثل یک اسیر. بعد از مدتی بایزید مرد. بعضیا معتقدند بایزید زهر خورد و خودکشی کرد و بعضیا هم گفتن مرگ بایزید علتهای دیگه‌ای داشته. بعد از این جنگ امپراتوری عثمانی به مدت 11 سال وارد دوره فترت، یعنی جنگ‌های داخلی آشفتگی توی اداره امور داخلی شد و این وضعیت تا زمانی که سلطان محمد چلبی به حکومت برسه و امپراتوری رو دوباره متحد کنه ادامه پیدا کرد. و تحقیر از دولت امپراتوری و فتح استانبول به مدت 50 سال دیر شد و ترس از تیمور اروپا رو فرا گرفت. بعد از شکست حکومت عثمانی در مقابل تیمور دیگه دیواری بین اروپا و سپاهیان تیمور وجود نداشت. با این حال تیمور قصد لشکرکشی به اروپا رو نداشت. به نظر تیمور اروپا فقیر بود و بهتر دید که به سمت چین بره. تیمور پایه و اساس و بنیان روسیه امروزی رو گذاشته. هرچند تیمور یک مسلمان بود، ولی عقیده اون با عقاید امروزی مسلمان‌ها خیلی فرق داشت. چون عقاید تیمور با سنت‌های قبایل بیابانگرد و قوانین چنگیزخان گره خورده بود. تیمور از چنگیزخان به عنوان خانان یاد می‌کرد و خودش رو داماد خانها می‌دونست. طبق سنت‌های قدیمی شمنها قبل از شروع به جنگ‌های مهم با استفاده از ارگان‌های داخلی حیوانات فال می‌گرفت. تیمور فرمانروایی بود که آسیای امروزی رو شکل داد. شاید به نظرتون تیمور یک وحشی تمام عیار بود، ولی این تعریف از اون کاملا هم درست نیست، چون تیمور به علم و هنر علاقه زیادی داشت. اون همه هنرمندا و دانشمندان کشورهایی که فتح می‌کرد رو به سمرقند دعوت می‌کرد. حتی به زور اونها رو به سمرقند می‌آورد. تیمور شهرهای بزرگ ازبکستان امروزی رو از دوباره ساخت. بعضی از بزرگترین میدون‌ها و کاخهای دنیا رو ساخت. هنوز هم میدان امیر تیمور یکی از جاذبه‌های گردشگری توی جهانه. امروز ازبکستان به عنوان تاریخچه بزرگ دنیای ترک شناخته میشه که واقعا هم درسته، چون غیر ممکنه به سمرقند برین و شیفته زیبایی اونجا نشین. تیمور موقع لشکرکشی به چین مریض شد و سال 1405 توی سن 68 سالگی به یک شب سرد توی دشت‌ها توی چادرش مرد. موقع مرگش یک امپراتوری بزرگ تشکیل داده بود که از مصر تا چین ادامه داشت. مورخان علوم نظامی تیمور رو بعد از چنگیزخان و اسکندر بزرگ سومین نابغه نظامی میدونن. همه دنیا تیمور رو میشناسه. این داستان تیمور بود که از صفر شروع کرد و داستان بی‌رحم‌ترین گرگ خاکستری دشت‌های آسیا. خیلی بعیده که دوباره شخصی مثل تیمور یا چنگیزخان از آسیای میانه پیدا بشه. قبلا آسیای میانه پر جمعیت‌ترین و ثروتمندترین منطقه توی جهان بود. این اشخاص به خاطر محافظت از اون منطقه به دنیا می اومدن. ولی امروزه این منطقه دیگه مرکز دنیا نیست. وقتی تیمور مرد در عرض 35 سال ماجراجویی 17 میلیون نفر رو کشته بود.
ولی به عنوان یکی از بزرگترین حاکمان ترک همه دوران‌ها از دنیا رفت. تیمور رفت ولی داستان اون هیچ وقت از سر زبون‌ها نمی‌افته. امیر تیمور یا همون تیمور لنگ، فرمانروایی که سرنوشت ستاره‌ها رو تعیین می‌کرد. خیلی ممنونم که تا آخر این ویدیو همراه من بودید. اگر از این نمونه ویدیوها خوشتون میاد، حتما ویدیو رو لایک کنید و با دوستان خودتون به اشتراک بذارید و توی قسمت کامنت ها هم نظرات خودتون رو بنویسید. تا ویدیوی بعدی، بدرود.